نظر شما استاد در مورد از این که یا مجتهد باشه یا مقلد مجتهد باشه چیستن؟ اینا همش بدعت در دین خدا. این مجتهدین، مجتهد، مرجعیت، تقلید، اینا آخوندا درست کرده. اینا خدا و پیغمبر صلی الله علیه و سلم از اینا من کرده. اهل بیت علیهم السلام از این کارا من کرده. اینا رو آخوندای پدر سوخته از حنفیه یاد گرفته، از عمریه یاد گرفته که اونا مجتهد داشتن، تقلید دارن، همشون مقلدن. اینا در بین شیعه هم این بدعت ها رو وارد کرده. خب اینا همش پس بدعت و حرامه. نایبای امام زمان کیست؟ نایب امام زمان علیه السلام اون کسیه که احادیث اهل بیت علیهم السلام را برای شیعیان بخواند. متوجه هستی؟ و اما الحوادث الواقعه فارجعوا فيها الى رواه حديثنا فاني حجتي عليكم فانهم حجتي عليكم وانا حجة الله. فرمود امام عصر علیه السلام که نائبین من و حجج من و راهنمایان از جانب من بر شما کسانیه که احادیث اهل بیت علیهم السلام رو برای شما بازگو بکنن. مجتهدین یک حدیث برای شما نمیخوانن، یک حدیث نمیخوانن. علمای شیعه اصلا حدیث نمیخوانن. اینا نائب امام زمان علیه السلام نیستن، اینا خائن امام زمان علیه السلام هستن. شما یک عالمی را اگر دیدید که روایات اهل بیت علیهم السلام را برای شما میخواند، اون نائب امام زمان و حجت از جانب امام زمان علیه السلام بر شما هست. توجه شدی؟